داستان هامبورگ شهر بزرگیه، پرجمعیت ترین شهر غیر پایتخت اروپاست، دومین شهر آلمان، یکی از مهمترین بندرهای اروپاست، بهش میگن دروازه دنیا، The Gateway to the World. از بس که واقعا این شهر بندری جای مهمیه، در دهانه دریای شماله، با یک اسکله‌ای بزرگ قابل توجه، سالانه چند هزار کشتی توش پهلو میگیرن، باری و مسافری و یه اسکله 24 ساعته و واقعا شهر بندری مهمی. بیش از 1000 سال هم هست که اینجا هست. کجا؟ اینجا در شمال غربی آلمان. و تو این ویدیو می‌خوایم داستان هامبورگ رو بگیم، در واقع داستان چیزهایش رو که برای خود من خیلی جالب تر بودن. داستان شهر هامبورگ. تاریخ شهرها، داستان شهرها کلا برای من جالبه، به خاطر اینکه خب شهرها بودن اول که بعد کشورها به وجود آمدن دیگه. از جغرافیای شهرها و از تاریخشون من چیزایی فکر میکنم میتونیم بفهمیم، از هویت شهرها، از شباهتاشون به هم، از تفاوتاشون با هم، از اینکه شهرهای موفق، شهرهای آباد، شهرهای پر رونق امروز، مخصوصا اینایی که شهرهای قدیمی تری هم هستن، اینا چه کار کردن، کجای راهو درست رفتن، مسئله هاشون رو در طول تاریخ چطوری حل کردن که تونستن خودشون رو نگه دارن و پیشرفت بکنن. هامبورگ رو هم از همین زاویه و اینطوری میخوام بیشتر بهش نگاه بکنم. یه مقدار درباره‌اش رفتم خوندم، تحقیق کردم، دیدم، شنیدم و حالا اینجا خلاصه چیزهایی رو که برام جالب بوده و فکر میکنم مهم بوده میخوام برای شما هم بگم. هامبورگ یک شهر بندریه. شهرهای بندری رو به دنیای بیرون هستن و این معمولا یه خورده بازشون میکنه نسبت به فرهنگای دیگه. حتی گاهی با شهرهای بندری جاهای دیگه نزدیکترن تا مثلا شهرهای غیر ساحلی که نزدیک خودشون هستن، همسایه خودشون هستن ولی لب آب نیستن. نشونه مثلا بیتلز در هامبورگ بود که بیتلز شدن دیگه. 2 سال تمام اینها در کلاب‌های مختلف در هامبورگ اجرا میکردن. اونجا بود که خیلی پیشرفت کردن، مشهور شدن. مالکوم گلدول میگفت اینا 10,000 ساعتشون رو اونجا پر کردن. و همین امروز هم از نظر فرهنگی شهر مهمی هامبورگ. 1/5 شرکتایی که توی هامبورگن اصلا توی کارهای خلاق و هنری و کریتیو و اینا هستن. تعداد کنسرت و برنامه موسیقی و فرهنگی هنری در هامبورگ زیاده واقعا. کلا سکتور فرهنگی شهر بزرگه و البته شهر توریستی هم هست، شهر دانشگاهی هم هست، شهر صنعتی هم هست، شهر پر رونقیه. از دولت شهرهای قدیمی آلمان هم هست. سیتی استیت، یعنی شهر اختیار خیلی تصمیم گیری هایی رو داره که شهرهای دیگه معمولا ندارن. مستقل از دولت آلمان نیست طبیعتا، ولی اختیارات شهر و اداره کنندگان شهر زیاده. از قدیم اینطوری بوده، امروز هم همینطوری. هامبورگ دولت شهره. 3 تا دولت شهر در آلمان داریم، 3 تا سیتی استیت داریم: برلین که پایتخت، هامبورگ و برمن. و درباره هر 3 تاشون من کنجکاوی دارم و برام جالب هستن. اینجا ولی حالا قصه هامبورگ. ویکی‌پدیای هامبورگ رو که ببینی نوشته Free and Hanseatic City of هامبورگ و اینا هر کدومش خب یه معنی داره. شهر آزاد بودنش، فری بودنش معنی داره، هانزیاتیک بودنش هم معنی داره. فری بودن یعنی اینکه این منطقه آزاد تجاریه. داستان امروز و دوران مدرن هم نیست واقعا، از زمان امپراتور بارباروسا قرن 12 هامبورگ منطقه آزاد شد و اصلا همین هم شد که واسه رونق گرفتن هامبورگ شد هم اون موقع به عنوان یک شهر بندری که موقعیتش خوبه و منطقه آزادم هست. یعنی تعرفه های کالا جابجا کردن، آوردن رفتن اینا به کسایی که اونجا تجارت میکنن اعمال نمیشه، عوارض نباید بدن. هانزیاتیک بودن هم داستان لیگ هانزا رو توی یک ویدیوی دیگه گفتیم. لیگ هانزا، هانزیاتیک لیگ، اتحادیه بود تجاری از شهرهایی اغلب در شمال آلمان، یه تعدادی اطراف بالتیک در دریای شمال در شرق جزیره انگلستان، در قرون وسطا یه سری شهرها بودن اینا با همدیگه تجارت میکردن، خیلی هم اتحادیه قوی داشتن و رونق گرفتن. یه سری از این شهرها خیلی زیاد اصلا تو دل همون تجارت‌های دوران هانزا. یکی از شهرهایی که خیلی در لیگ هانزا بزرگ شد و پر رونق شد هامبورگ. دومین شهر مهم بود در لیگ هانزا و قرنهای بعد هم هامبورگ شهر مهمی موند. بعد از اینکه ناپلئون هم آمد و شهرهای آلمان امروز مستقل شدن، این هامبورگ دوباره اون استاتوس دولت شهری رو حفظ کرد. سیتی استیت موند و تا همین امروز هم سیتی استیت هست.
بریم اول جغرافیای شهر رو ببینیم. من تو ویدیوی آلمان هم درباره این گفتم، تاریخ آلمان هم گفتم که دیدن رودخانه ها در آلمان خیلی کمکمون میکنه که تاریخ این کشور رو بهتر بتونیم بفهمیم. 3 تا رودخانه رو هم گفتیم اون موقع: راین، دانوب و البه. البه اونی که هامبورگ در کنارش هست. مسیر البه رو نگاه کنیم. مسیر رودخانه البه رو، یکی از مهمترین رودخانه هاست در اروپای مرکزی، از کوههایی در جمهوری چک سرچشمه میگیره، نزدیک مرز لهستان میاد میرسه به آلمان، از کنار شهرهای زیادی رد میشه و مهمترینش و آخرینش هامبورگه. مثل یک نوار آبی طولانی 1000 کیلومتری میاد میریزه آخرش به دریای شمال. 1000 کیلومتر رودخونه است، میلیون ها نفر ازش آب میخورن همین امروز، انرژی میگیرن، کشاورزی میکنن، حمل و نقل میکنن و از قرون وسطا تا انقلاب صنعتی تا امروز همیشه نقش مهمی داشته توی شهر. به رودخانه های اینطوری نقش اصلی داشتن واقعا در دنیایی که تصور کنیم هواپیما که نیست، هیچی، جاده هم نیست، راه آهن نیست، حمل و نقل، جابجا شدن، از هیچ مسیری به راحتی و امنیت احتمالاً مسیر آبی نیست. هم آدم جابجا میشه راحت، هم کالا حالا راحت که میگم در واقع نسبت دیگه، هم کالا جابجا میشه. خیلی از شهرهای مهم برای همین در کنار این رودخونه ها توسعه پیدا کردن و رونق پیدا کردن. در ادامه جنس میره، آدمیزاد میره و خلاصه آباد میشه. من اینا رو که داشتم میخوندم، یه جمله درس جغرافی که سالها پیش خونده بودم تازه برام معنی پیدا کرد. میگفتن که ایران کشوریه که رودخانه‌های مناسب کشتیرانی نداره توش زیاد، و این رو من اون موقع خیلی نمیفهمیدم یعنی چی. یعنی نمیفهمیدم تبعات چنین جغرافیایی چیه واقعا. الان وقتی نگاه میکنی مثلا یه مسیری مثل البه رو میبینی از دل اروپای مرکزی که قفل توی خشکی، دسترسی به آبهای آزاد و اینا که ندارن، بعد این رودخونه میاد کالای اون وسط ها رو میاره تا دریای شمال، تا لب دریای شمال، و خب از اونجا دیگه به هر جای دیگه دنیا. این خیلی حرفه، خیلی کلیدیه برای مردمانی که مثلا توی اون مسیر وسط اروپای مرکزی هستن که میتونن دسترسی اینطوری به بقیه دنیا پیدا بکنن. بجز اون و بیشتر از اون شاید برای اون شهرهایی که قرار ته مسیر باشن، وقتی که میخواد بریزه به دریای شمال، اسکله اصلی رو اونجا در خودشون جا دادن، اونجا دیگه این رودخونه و مسیر خیلی مسیر مهمتری میشه، چون اینجاست که دروازه دنیا میشه دیگه. هامبورگ هم از وقتی شهر شده در قرن نهم در کنار این رودخانه البه، این رودخانه نسبتاً عمیق راهی بوده برای حمل و نقل براش، حمل و نقل کالا و انسان از قرن نهم، از زمان شارلمانی که ساخته شده. لایفلاین شهر بوده واقعا. هامبورگ رو کرده یکی از مهمترین شهرهای دنیا. فکر کنیم دیگه باز دوباره هامبورگ رو این رودخونه بود که کرد یکی از مهمترین شهرهای دنیا. موقعیتش بود که بهش این امکان رو در واقع داد، هم از نظر دسترسی، هم از این نظر که حالا یه خورده محفوظ هم هست، اون تو هم هست و دروازه دنیا هم هست. و تا همین امروز هم البه یک مسیر حمل و نقلی مهمیه برای هامبورگ. بخش مهمی از کالاهایی که میان به شهر از همین مسیر میاد و اسکله خیلی مدرنی هم داره، اسکله خیلی مجهزی هم داره. هامبورگ یکی از بزرگترین بندرهای اروپا است، بندر سوم اروپا است. منتها خب فاصله‌اش خود از روتردام و انتورپ زیاده، ولی بالاخره سومیه. و خلاصه اینکه به خاطر رودخانه هامبورگ رونق گرفت و البته از نظر کشاورزی، از نظر صنعتی، از نظر تجاری هم جای مهمی شد. سهم اقتصادی رودخونه در اقتصاد هامبورگ همین امروز هم بالاست، هم از نظر حجم باری که میاد و میره، هم آدمایی که کار میکنن تو شهر و کارشون یه طوری مربوطه به بندر، به اسکله، به کشتی. تو شیپیاردا کار میکردن، در گذشته تو کشتی سازی‌ها کار میکردن. و بجز اینا اصلا وقتی شما صنعت دیگری هم داشته باشی توی اون منطقه، مواد خامو بتونی راحت اینطوری بیاری، کالا رو بتونی راحت ببری، خب مزیت زیادی بهت میده این رودخانه. منتها خب رودخانه همش مزیت نیست دیگه، هیچی نیست که همش خوبی باشه، این هم نیست، مشکلات هم داره. اولیش این که خب رودخانه طغیان میکنه، خرابی به بار میاره. بارها هم این اتفاق افتاده. در زمانی که حالا جنگی هم نیست، خبری هم نیست، خود رودخانه ممکنه که خشمش بیاد و بگیره ساکنین رو و شهر رو، آسیب‌های جدی بهش بزنه. بجز این جنگ هم میشه، شرایط شهری که کنار رودخانه است شرایطش با شهرهای دیگه فرق میکنه. همین رودخانه‌ای که مسیر کالاست، مسیر تجارت، مسیر رونق و آبادیه،
زمان جنگ میشه مسیر نیروی نظامی، هم برای اونی که داره دفاع میکنه، هم برای اونی که میخواد بیاد بهش حمله بکنه، هم در اعزام سرباز و مهمات از هامبورگ و هم در اینکه هامبورگ ارزش استراتژیک پیدا میکنه. حتی اینکه دست دشمن شما نباشه شما یه امتیاز میافتید جلو، چه برسه به اینکه دست خودت باشه. کلا شهری که موقعیت اینطوری داره جنگ براش خیلی بده، خیلی براش پر آسیبه. وقتی حمله میشه به کشور، خب این شهر از همه جلوتره و از همه آسیب پذیرتره. بر همین هم در یه بخش بزرگی واقعا از قرن 20 هامبورگ وضع خوبی نداشت. اسکله از رونق افتاده بود. از زمان جنگ جهانی اول تا دوره بین دو جنگ تا جنگ جهانی دوم و بعد از اون در طول جنگ سرد و دو پاره بودن، دو تیکه بودن آلمان. هامبورگ اصلا از اولین شهرهای دنیاست که روش بمباران استراتژیک شد. نه حالا جنگ جهانی دوم که معمول تره و معروف تره داستانش، در جنگ جهانی اول در 1915 که ممکنه ما فکر کنیم اون موقع بمباران و اینا هنوز اختراع نشده بود، هامبورگ رو بمب انداختن روش، چون جاش مهم بود، اهمیت استراتژیک بود، داشت جایی بود که آلمان‌ها زیردریایی می‌ساختن و از جمله به این دلیل حمله هوایی شد به اونجا. کمبود غذا بود، ناآرامی‌های اجتماعی اتفاق افتاد. اومدن انگلیس‌ها راه هامبورگ رو از دریا بستن، محاصره دریایی کردن. آلمان‌ها با زیردریایی حمله کردن به ناوگان جنگی انگلیس. در جواب انگلیسی‌ها هواپیما بلند کردن، آمدن روی هامبورگ، هم اسکله رو زدن، هم رفتن پشت اسکله چند تا کارخونه و انبار استراتژیک و اینها رو زدن. خیلی حرکت بزرگی بود برای اون موقع. زمان احمد شاه قاجاره، بیش از 100 سال پیشه. داریم میگیم هواپیما بلند کردن. هواپیما که در واقع یه سی پلینایی بود، تکنولوژی تازه‌ای بود اون موقع. میتونستی باهاش بری از رو سر دشمن رد بشی، بری عمقشو مثلا بزنی برگردی. برای آدمیزادی که همچین چیزی ندیده میشه تصور کرد که واقعا چه به سر روحیش میاد وقتی همچین چیزی میبینه. میبینه خط نبرد و تو ببندی کافی نیست، یکی از رو سرت ممکنه بره پشت تو بزنه برگرد. خرابی و تلفاتش نسبت به بلایی که در جنگ دوم سر هامبورگ آمد کمه، ولی برای 1915 خیلی بود واقعا. این وحشت خیلی زیاد. تخریب اصلی هامبورگ ولی در جنگ دوم بود. در جنگ جهانی دوم از همین مسیر رودخونه به هامبورگ حمله کردن، به آلمان حمله کردن، در واقع به انگلیسی ها و آمریکایی‌ها، هم با کشتی هم با زیردریایی. ولی باز اصل خرابی هامبورگ با بمباران بود. بزرگترین اتفاق جنگ جهانی دوم در هامبورگ بمباران‌های هوایی روی شهر بود در عملیات گومورا یا اموره، فکر می‌کنم اسم مثلا کتاب مقدسیش اینه، از اسمش از اصلا داستان‌های انجیل میاد دیگه. قوم سدوم و اموره، همونی که فکر کنم قوم لوط میشه. عذاب خدا آمد و ویرانشون کرد، اسم اینا رو گذاشته بودن رو عملیات. بمباران هوایی بود، قرار بود تنبیه کنه آلمان‌ها رو، هامبورگی‌ها رو تنبیه بکنه، از جمله به خاطر بمباران‌هایی که کرده بودن روی لندن و حمله‌ای که کرده بودن به شهرهای دیگر انگلیسی. هم می‌خواستن شهر رو نابود کنن، هم روحیه آلمان‌ها رو، و واقعاً هم ویران کننده بود. یه منطقه کوچیکی از شهر رو خیلی زیاد بمب ریختن روش، انقدری که دیگه چهره شهر برای همیشه عوض شد. همونطور که البته حمله‌های هوایی آلمان‌ها ویران کننده بود قبلش. در این حمله‌های به هامبورگ ده‌ها هزار نفر کشته شدن. 8 روز بمباران 30,000 تن بمب ریختن رو شهر در تابستان 1943. بیشترش هم نیروی هوایی انگلیس با کمک آمریکایی‌ها، که این شهر مهم اقتصادی، تجاری، نظامی آلمان خراب بشه و آلمان‌ها زمینگیر بشن. هامبورگ پر از کارخونه، پر از مرکز صنعتی و تولیدات نظامی ضعیف بشه و آلمان رو هم ضعیف کنه، توان جنگیش رو ضعیف بکنه، که کرد. بگذاریم حالا از اون 42,000 نفری که کشت یا 37,000 نفری که آسیب بهشون زد یا مجبورشون کرد به فرار. کابوس وحشتناکی بود واقعا این عملیات. چیزهایی که ازش تعریف میکنن و ثبت کردن خیلی درگیر کننده است. میگن یه گردبادایی از هوای داغ درست میکرد، این آتیش بمباران مردم رو میکشید تو خودش. یه همچین توصیفای ازش هست، مردم رو میبلعید، انگار میکشید بالا. یه چیزایی مینداختن توی هوا، بهش میگفتن ایرماین، رو هوا منتشر میشد، آتیش میریخت. به جز مراکز مهم، ریل آهن رو هم زدن، جاده رو هم زدن، پل رو هم زدن. زیرساختی و روحیه‌ای ضربه خیلی بزرگی بود و حتی بحث بود و هست که اینا جنایت جنگی بوده یا اینکه نه لازم بوده به عنوان یک تاکتیک جنگی. منتها چیزی بود که تبعاتش سالها هامبورگ رو آزار
داد. یک هدف مهمی هم توی همین بمباران‌ها کلیسا بود. کلیسای سنت نیکولای بود، از کلیساهای مهم شهر، یک کلیسای گوتیک قدیمی قرن 12می، اون موقع بلندترین ساختمان شهر بود. الان هم از ساختمان‌های بلند هامبورگ و یه ساختمان به اون بلندی خب دید خوبی هم بهش هست. وقتی دارن بمباران میکنن باهاش جهتیابی میکردن اصلا بمب افکن‌های انگلیسی، و بعد خودش رو هم زدن، یعنی سقفش رو زدن ولی نریخت، یا شاید مثلا یه طوری نزدن که بریزه و اونطوری موند. بعد از جنگ هم بازسازیش نکردن، حالا خود کلیسا رو منتقل کردن یه جای دیگه، ولی این برجش رو نگه داشتن و پایینش بعدن شد یه یادبودی برای قربانیان عملیات. الان هم هست، میتونیم بریم ببینینش و هر چیزی که در واقع بلایی که سر هامبورگ آمده نشانش یه مقدار روی این کلیسا هست. و برای من جالبم بود که همینجا کنار کلیسا نوشتن که ما اینو بازسازی نکردیم بعد از جنگ که یادمانی باشه برای قربانیان این عملیات فایرستورم، و البته بعدش هم سریع اضافه کردن و قربانیان وحشیگری‌های آلمان‌ها در اروپا and the victims of German atrocities in Europe، برای اینکه همش این یادآوری رو انگار میخوان یا باید که داشته باشن که اینطوری نبوده که مثلا فقط بیان ما رو بزنن و این بلا سر ما بیاد و بره. ولی خلاصه عجیبه الان وقتی توی خیابون میری مثلا ساختمان‌های اداری، آفیس‌های شیشه‌ای، چهره نو شهر اینا رو میبینی و فکر کنی که روزگار شهر یه چهره دیگری داشت، زنده بود، پر رونق بود، آباد بود، شیک برای روزگار خودش بود احتمالاً، ولی این شکلی نبود، متفاوت بود و اون نابود شد و با خاک یکسان شد، واقعاً با خاک یکسان شد و بعد دوباره ساختنش و دوباره زیبا شد و دوباره زنده شد. و البته اینم بگم انگار واقعا این بمباران تا چند سال پیش تابو بود حرف زدن ازش، خیلی ازش صحبت نمی شده انگار، چون انگار دیگه جایی برای مصیبتایی که آلمانا تحمل کردن وجود نداشت، جایی برای این نبود، به خاطر اینکه انقدر سرزنش می شدن آلمان‌ها برای کل مصیبتایی که در جنگ به همه اروپا و دنیا تحمیل شده بود که خیلی معمول نبود، پذیرفته نبود که درباره یک همچین چیزهای انگار صحبت بشه. و اینم انگار از مشکلات ملتیه که آن بکنه که آلمان نازی کرد و بعد برنده هم نشه، دیگه وضعیتش اینطوری میشه. الان تو این موزه یادبود بمباران هم که میری، عکسای ویرانی‌های هامبورگ رو که دارن نشون میدن، تو همون موزه عکس شهرهایی رو هم نشون میدن که با بمباران آلمان‌ها نابود شده بود، اونم گذاشتن که بازدید کننده تصویر کاملتری بگیره، یه وقت مثلا فقط این طرف قصه رو نبینه. بگذریم. دهه‌های اخیر هامبورگ ولی یک نمونه خوبیه میگن از توسعه شهری پایدار، از نظر بیزنسی، از نظر زیرساختی، سرمایه‌گذاری همچنان خوب میشه توی شهر. یک نمونهش، شاید نمونه خیلی معروف ترش، یه پروژه توسعه شهری خیلی مهم و معروف داره به نام هافن سیتی، پروژه‌ای که توش برداشتن اسکله قدیمی هامبورگ رو که یه منطقه بود پر از انبار و منطقه صنعتی متروکه شده بود و در واقع لب آب شهر رو هم گرفته بود، اینو تغییر کاربری دادن، بازسازیش کردن به یک منطقه مسکونی، تجاری، توریستی فوق‌العاده. این بزرگترین پروژه توسعه شهری اروپاست میگن. مرکز شهر هامبورگ رو، داونتاون هامبورگ رو مثلا 40% میگن بزرگ کرد. شهر رو دوباره آورد لب رودخونه، لب آب. یه حال تازه و مدرن و خیلی خوبی به شهر داد. یک ترکیبی هم داره فازش از معماری مدرن، این میراث دریایی، دریانوردی شهر رو با کلی هتل و آپارتمان و رستوران و بار و چیزای این شکلی. تو همین منطقه مدرسه هست، دانشگاه معماری برنامه‌ریزی شهری هست، خیلی چیزای زیادی توش هست. منتها نماد اصلیش این سالن اپرای عظیمشه، کنسرت هالشه. الب فیلارمونی یا الفی اونطوری که بهش میگن اصلا شد نماد جدیدی برای هامبورگ و یه ساختمون عظیمی که واقعا شبیه چیز دیگری نیست، شبیه خودشه. پایینش آدمو یاد این همین ساختمونا انبار آجوریای هامبورگ میندازه، اون بخش شیشه‌ای بالاش که مثلا حالا شبیه بادبانه یا شبیه موج، آدمو یاد دریا و کشتی و این چیزها میندازه. سالن کنسرت خیلی مهمی، الان نماد مهمی برای شهر هامبورگ و احتمالاً مهمترین نماد این هافن سیتی هم هست. ولی خب کل پروژه هافن سیتی که میگم بازسازی این منطقه کنار آب خیلی بیشتر از اینه، سطحش و حجمش و حتی کارکرداش خیلی بیشتر از اینه. درباره کارکرداش صحبت کنیم چون به نظرم یه خود اون رویکرد حل مسئله ای رو نشون میده در تاریخ اداره شهر هامبورگ.
چرا؟ چون مثلا گفتیم هامبورگ کنار رودخونه است و این کنار رودخونه بودن همیشه مزیت نیست. رودخانه میتونه طغیان کنه. رودخانه جزر و مد داره. آب هامبورگ گاهی تا 13 متر میاد بالا. سیستم محافظت از سیلی میخواد که پیشرفته باشه و اینو درست کردن توی همین هافن سیتی، تقویتش کردن و خودش باز دوباره چیز جالبی شده. چطوری تقویتش کردن؟ با نوآوری واقعا. یعنی یک مقدارش اینه که یه سری قانون گذاشتن. یه سری قانون جدید گذاشتن برای ارتفاع راه‌ها، ارتفاع دسترسی، ارتفاع ساختمان‌های کنار آب. کلا خیلی خلاقیت بوده توی این پروژه. انگار این مقاله رو لینکش رو توی توضیحات میذاریم ببینید اگر که براتون جالبه. و حواسمون باشه دیگه یه شهریه که قرنها با این مشکل دست به گریبان بوده. وقتی داریم میگیم شهر پیشرفته، یه شهر خوبیه و این مشکل رو همیشه داشته، میشه اینطوری هم بهش نگاه کرد که خب با این مشکلش در طول قرنها چه کرده. رودخانه بارها طغیان کرده، تخریب کرده، غرق کرده مردم و آسیب زده. اصلا شهرهای اینطوری همش در حال جنگ با آبن دیگه. و جنگ با آبم جنگی نیست که تو توش پیروز بشی. پیروز نمیتونی بشی، باید مقاومت کنی فقط. الان حالا با تغییرات اقلیم، بالاتر آمدن سطح دریاها، این تهدید بیشتر هم شده. و اینا حالا چیکار می‌خواستن بکنن؟ چه کار میتونستن بکنن؟ اگر می‌خواستن دایک بزنن جلوش، 10 کیلومتر مثلا خط ساحلی رو دایک بزنن، خب خیلی خیلی گرون میشد. ویو رو هم خراب میکرد، هم ویو به شهر رو خراب میکرد، هم ویو از شهر رو به بیرون خراب میکرد. این اون راه حل ایدئال نبود. راه حلای تازه‌ای لازم بود که هم گرون نباشه، هم با استانداردهای محیط زیستی امروز سازگار باشه و هم بتونه طبیعت رو مهار کنه. و همین که بجز این که مسئله رو حل میکنه، اصلا خودش موقعیت جدید، امتیاز جدید درست کنه، باز کنه برای هامبورگ. این کار رو اینطوری کردن واقعا. وقتی که سولوشنشون رو الان نگاه میکنی، الان یه کاری کردن، آب که بالا میاد بالاخره، آبو که نمیتونی کاری کنی بالا نیاد، آب میاد بالا. ولی وقتی میاد بالا، به جای اینکه یه فاجعه ای بشه که تن همه رو بخواد بلرزونه تو شهر، یک رویداده، یک ایونته. حتی وقتی مثلا تاید 18 پایی داشتن، 5 متر مثلا 5 متر و نیم آب آمده بالا، تأثیری رو رستورانایی که کنار آبن نداره. اینا از یه دری میشه مشتری بره بیرون تو ارتفاعه، در حالی که مثلا تا نصف پنجره رو آب گرفته، آب اومده بالا. اینو علاقه داشتید تو این مقاله بخونید یک کمی دربارش. یا این طرحی که این طرفدارش اجرا کردن، باز دوباره میخواد جلوی طغیان رو بگیری دیگه. اینو با روش‌های مختلف میشه کرد. این طوری که اجراش کردن با این معماری معروف زاها حدید، معمار معروف عراقی بریتانیایی، اینم فوق العاده چیز قشنگی شده. کارکردش همون محافظت، در واقع محافظت از شهر و تأسیسات شهر در برابر طغیان، ولی یه چیز فوق العاده شده. یه حالت آمفی تئاتر مانندی داره. میتونی بشینی رو به آب یا میتونی بشینی رو به شهر. مسیر پیاده روی داده به کنار آب به شهر، مسیر دوچرخه داده با کلی رستوران و بار و جای جذاب برای توریست. ولی در حالی که کارکرد اصلیش این نبوده که پارک درست کنه، کارکرد اصلیش این بودی که یه کاری کنه آب مثلا تا 9 متر هم اگه بیاد بالا خطری برای شهر نداشته باشه. یعنی شهر رو در برابر یک تهدید تاریخی مقاوم‌تر کرده و یه پارک مانندی هم براش درست کرده که محبوب بسیار، هم برای کسایی که اونجا زندگی میکنن، هم برای توریستا. اینها همه بخشایی از همین پروژه هافن سیتیه. و کنار همین هافن سیتی اسپایکرشتاد هم هست، یک منطقه باز قدیمی که توش ردیف کنار هم این انبارای بزرگ چند طبقه هستن، بینشون کانال‌های آب و مسیرهای بار. یه چیز باز دوباره خیلی خاصیه، شبیهش جای دیگه نیست. یه جای وای میسی وسطش تا چشم کار میکنه، این ساختمونای آجوری بلند لب آبن، همه انبار، از بزرگترین انبارهای دنیاست. همون دوره هم ساختنش که آلمان داشت اوج میگرفت، از 1883 تا 1927، دهه‌های آخر قرن 19 اول قرن 20، از زمان اتحاد و تشکیل امپراتوری آلمان در واقع شروع کردن ساختنش. و اینم باز برمیگرده به همون سنت منطقه آزاد تجاری بودن هامبورگ. گفتن اینجا میتونی شما بیای بدون اینکه تعرفه بدی، عوارض بدی، کالا ببری بیاری تو این منطقه. هم معماری جالبی داره، همین که توی ساختمون‌ها و تجهیزاتش و توی روش ادارش اینا پر از نوآوری و ابداعاتی که واقعا برای اون موقع خیلیاش تازه بوده و همش هم از نیاز به وجود آمده. انبار بود دیگه، انبارایی که دو تا طرف داره، یه طرفشون همه سمت کاناله، یه طرف سمت خیابونه و از هر دو طرفش باید امکان هم برای بارگیری باشه، هم برای تخلیه باشه. پنبه بیارن، تنباکو بیارن، ادویه بیارن، قهوه بیارن، چای بیارن، لاستیک بیارن، به هر چیزایی که در دنیای اون روز می آوردن و می بردن. بعد اینا رو میارن اینجا
خب باید بسته‌بندی بشن، باید نگهداری بشن، باید جابجا بشن از قایق به ساختمون، عمودی از پایین به بالا، باید چیده بشن، باید یه طوری جابجا بشن که خراب نشن، یه طوری چیده بشن که کیفیتشون پایین نیاد. بالاخره صحبت ادویه است، صحبت قهوه است، صحبت چای، مواد حساسی هست این تو. اینا مسئله هایی هستن که همه حل کردنشون باز دوباره نوآوری میخواد، تکنولوژی میخواد. بارگیری چطوری باشه، تخلیه چطوری باشه، انواع گره چطوری بزنیم، چی و اصلا تو چی بسته‌بندی کنیم، چطوری اینا رو راحت‌تر وزن کنیم، سریع‌تر وزن کنیم، گونی 60 کیلویی رو چطوری جابجا کنیم برای این یه چیزی درست کنن، اختراع کنن، چطوری اینا رو بچینیم رو هم، اگه توش چی بود چطوری بچینیم رو هم که کمتر آسیب ببینه یا آسیب نبینه، چه سبکای چیدنی برای چه موادی بهتر کار میکنه، بشکه چطوری باشه. یه چیزی که استفاده میکردن توش بعضی از جنسا رو میریختن، موادو میریختن، روده گوسفند بود، روده گوسفند. فیلم مادر علی حاتمی رو دیدین احتمالاً، محمد علی کشاورز تو کار صادرات روده است به آلمان، تو اون کارگاه روده پاک کنیشون نشسته، یکی زنگ میزنه، یه خورده باهاش آلمانی حرف میزنه، بعدم میگه جرمن شپرد گوشی رو گذاشت. گوشی در صدا شادی. Hallo. Hallo. Von Frankfurt. Hallo, guten Tag, Herr Schweitzer. Ich bin Mad Ibrahim. Ich telefon aus Teheran. Ist Preis fordern. Ist falsch, Dollarpreis. Bis der teuer in Teheran. Iranisch für Rollen Real. Sie wollen vor Hallo. Hallo. جرمن شپرد گوشی رو گذاشت. اون فکر کنم داشت روده ها رو میفرستاد همینجا، میگن مثلا روده وقتی که توی روده گوسفند میریختی یه چیزی رو، بوشو از دست نمیداد. واقعا دنیایی بوده این انبارا، واقعا سالیان سال قهوه، دونه های قهوه از جاهای مختلف دنیا، آفریقا، آمریکای جنوبی می آمده اینجا، از اینجا دسته‌بندی میشده، رست میشده، میکس میشده و بعداً فرستاده میشده به جاهای مختلف دنیا. برای این دسته‌بندی قهوه ها، برای رده‌بندی قهوه ها، برای توزیعشون، اینا همه اینجا سالیان سال سیستم داشتن. همین امروز هم هامبورگ مرکز مهم همچنان، هم برای توزیع قهوه، هم انواع ماشینالات و تجهیزات صنعتی و خونگی قهوه درست کردن و رست کردن و برشته کردن و اینجور چیزا. انبار البته دیگه اینا بیشترشون نیستن، انبار نیستن. یه مقدار انبار فرش هست توش، یه مقدار کاکائو و قهوه و چای و این ادویه و اینا مثل که هنوز انبار میشه، ولی نه اونطوری که قبلا بود. یه چیزی هم که چشم ما رو احتمالاً میگیره اونجا، این پاییناشه که خیلیاشون فرش فروشی ان. اصلا خیلی تابلوی اسمای فارسی ایرانی اینا میبینی روی ساختمونای اونجا، اونا مثل که از دهه 80 اونجا زیاد رفتن. ولی کارکرد کلی اینجا الان مثل اون دوران قدیم انبار و اینها نیست، مثل اوایل قرن 20. خیلی موزه هست توش، هم موزه های مربوط به خود این سیستم و انبارا هست، تا موزه دانجن هامبورگ هست، تا کافه و موزه قهوه و یه موزه شهر مینیاتوری و کلی حالا کافه و رستوران و دفتر کار و خیلی منطقه جذابیه، خیلی منطقه کم مانندیه واقعا. باز دوباره شبیهش جاهای دیگه خیلی نیست، من شبیهش رو جایی ندیدم واقعا. خلاصه هامبورگ همچین شهریه، یه شهریه که اینا از گذشتهشه و امروزش یه طوریه که صحنه استارتاپیش میگن زنده است، اقتصادش متنوع نسبتاً، یه شهری شده که خیلی‌ها دوست دارن توش زندگی کنن، از زندگی کردن توش لذت میبرن و امروزش که ببینی واقعا سخت باور کنی که این بعد از بمباران‌های جنگ جهانی دوم 70 سال 75 سال پیش چه ویرانه‌ای شده بوده. یه ساختمونایی هستن مثل کلیسا یا مثل این ساختمون پناهگاه، اینم بگم یک بانکر معروف مال دوران آلمان نازیه، یک پناهگاه معروفه. این ساختمونا یادت میندازن که روزگاری در این شهر چه خبر بوده. این ساختمون دیوارای بتونی داره با ضخامت 3.5 متر و جنگ که تموم شد خب اینی که خرابش که نمیشه کرد. این هم این ساختمون رو مگه میشه به این راحتی خراب کرد؟ چیکارش کنن؟ نمیدونم حالا اون موقع چیکار کردن، ولی الان توش نایت کلاب، توش سالن‌های برای مثلا اجرای موسیقی زنده، توش مغازه‌های مربوط به موزیک و ساز و اینجور چیزا هست. یه چیزایی که انگار هر چقدر دیگه اون تو سر و صدا بشه بیرون کسی نمیتونه شاکی بشه، صدایی از اون تو بیرون نمیاد دیگه بعد از 3.5 متر بتون. یه سری طرح و اینا هم هست که مثلا رو سقفش باغ درست کنن و کافه درست کنن و از اینجور چیزا. همه اینا برای من و خیلی چیزای دیگه هامبورگ نشونه‌های اینه که یک شهری چطوری در طول زمان خودش رو تغییر داده و سعی کرده در دوره‌های تازه هم
سرحال بمونه، پر رونق بمونه و جذاب بمونه و آباد بمونه. اگه برگردیم دوباره به اون دوره لیگ هانسا، به هانسیاتیک لیگ و قرون وسطا، هامبورگ بزرگترین شهر هانسیاتیک لیگ نبود، واقعا دومیش بود. شهر اول لوبک بود. لوبک از هامبورگ خیلی مهمتر بود، مرکزش بود، اصلا شهری بود که 100 سال از تأسیسش نگذشته بود، شده بود دومین شهر امپراتوری مقدس روم. منتها امروز ما اسمی از لوبک نمیشنویم، رونقی نداره خیلی. درسته موقعیت جغرافیاییش با هامبورگ فرق میکرد. هامبورگ رو به غرب بود، رو به دنیای جدید بود، لوبک رو به بالتیک بود، ولی همه قصه این نیست. به نظر میرسه یه بخشی از قصه اینه که هامبورگ یک شهری بوده با تاباوری بالا، یه شهری بوده که در دوران هانسا مهم بوده، در قرون وسطا. بعدن هم که دنیا داشته عوض میشده، هامبورگ اومده برعکس لوبک خودش رو با دنیای جدید هم تطبیق داده. محافظه‌کارانه نچسبیده به اون قوانین محدود کننده و فرهنگ مونوپولی برای تجارت، کاری که لوبک کرده، کاری که در دوره هانزا اینا میکردن. در دوره جدید هم که تجارت بازتر شده، هامبورگ باز دوباره رونق داشته. در قرن 20 هامبورگ میگم دوبار در دو جنگ جهانی اونطوری بمباران شد، در جنگ دوم نابود شد واقعا، ولی دوباره سر بلند کرد و رونق گرفت. حتی بعداً دوباره شروع کردن کشتی‌ها خیلی بزرگ شدن، اسکله‌های شهر هامبورگ دیگه مناسب نبود که این کشتی‌ها بیان پهلو بگیرن. رفتن هامبورگی‌ها چیکار کردن؟ روستاهای اطراف رو تخلیه کردن، اونجا رو تبدیل کردن به یه اسکله جدیدی که مثلا کشتی‌های غول باری و کروزهای بزرگ اینا بتونن اونجا برن پهلو بگیرن. اینا حالا باز مثلا میتونیم بگی چرا تونستن این کارو بکنن؟ احتمالاً به خاطر اینکه سیتی استیت بود. شهر قدرت تصمیم گیری خیلی زیادی داشت، میتونست برای خودش تصمیم بگیره. بعد با اون اسکل قدیمیه چیکار کردن؟ وقتی که دیگه نمیتونست اون کار کرده قبلی رو داشته باشه، تبدیلش کردن باز به یه چیز تازه‌ای با کاربری خیلی مفیدی. دوباره یه ارزشی، یه ولیویی به شهر اضافه کرد، هم برای شهرونداش، کسایی که زندگی میکنن، هم برای مسافرایی که میرن اونجا و میخوان ببیننش. و ترکیب ایناست که مثلا الان هامبورگ دیگه فقط یک شهر بندری نیست، فقط این نیست که بندرش رونق داشته باشه، اقتصادش متنوع. اینم یکی از نشانه‌های تاباوری این شهره که از پس هر فاجعه‌ای پر رونق‌تر، ثروتمندتر دوباره سر بلند کرده و ادامه داده. این یه خورده خلاصه چیزایی بود که درباره هامبورگ برای من جالب بود. امیدوارم برای شما هم جالب بوده باشه و من این کارو دوست دارم برای چند تا از شهرهای دیگه هم انجام بدم. من علی بندری هستم. این کانال یوتیوب بی پلاس.